سلام دوستان، خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. آقا ما یه سفر کاری رفتیم به استان سیستان بلوچستان. برای خود من خیلی سفر جالب و هیجان انگیزی بود، چون قرار بود جاهایی بریم که فکر نمی کنم توریستی کسی بتونه بره. حتی خود من هم ممکنه دیگه هیچ وقت نتونم برم اینجا رو ببینم. گفتم این چیزای جالب با شما هم به اشتراک بذارم. فقط این تصاویری که میبینی خیلی فوری فوتی یا با عجله زیاد گرفته شده، به خاطر اینکه خب ما برای کار و مأموریت رفته بودیم اینجا و البته بعد از اینکه ویدیوها رو دیدم و داشتم ادیت میکردم مجبور شدم خیلی از شات‌ها رو حذف کنم، چون از همکاران و همراهان عزیزمون داخل کادر بودن و خب شاید دوست نداشته باشن که در این تصاویر باشن، یا شاید اصلا صلاح هم نباشه. روز اول بعد از رسیدنمون شهرستان کنارک رو گشتیم. البته من میگم گشتیم ولی از گشتن خبری نبود. خلاصه یکم توی شهر گشتیم و اینجا هم یکی از محله های شهر کنارک هست به اسم نظرآباد که بافت خیلی پیچیده و فرسوده‌ای داره و بوی خیلی نامطبوعی میده و اگه از نزدیک نرین داخل بافتش، بویی که میده اصلا براتون قابل تصور نیست. و داخل این بافت تمام خونه ها از داخل هم رد میشن. تصاویری که میبینی یک بخشی از مسیر حرکت ماست که متاسفانه نمیتونم همشون نشون بدم. و البته یادتون نره اگه به عنوان توریست میرین جنوب همجوری نمیتونین سرتون رو بندازین پایین برین اینجور جاها رو بگردین. نیاز به راهنما یا یه کسی دارین که بلد اینجور جاها باشه. توقف بعدیمون کهیر و انگورآباد بود که خیلی مردم مهمان نواز و مهربونی داره، به علاوه باغات خیلی زیبایی هم داره. این هم یک نوع فالوده بود، به زبان خودشون البته میگفتن فالوده و از پاکستان وارد شده. به این نوع سفیدش میگفتن کهیر مکس. مزه شبیه فرنی بود و خیلی خوشمزه و داخلش هم رشته و موز و چیزای اینجوری ریخته بود. خب این روز اول سفر ما بود. شب رو به سمت چابهار حرکت کردیم و اقامتمون اونجا بود. در مسیر ساحلی چابهار که به سمت شرق حرکت کنین، مناظر و جاذبه های خیلی زیبایی هست. یکیشون دریاچه صورتی یا لیپاره و رنگ صورتیش به خاطر باکتری ها و پلانکتون هایی که داره. کنارش هم یه بازار محلی صنایع دستی برپاست.
کوههای مریخی که تقریبا سرتاسر جاده کشیده شدن از زیبایی‌های دیگه این مسیرن. خب میرسیم به چند تا نکته عجیب که البته اگه بدونید این استان چقدر با فقر دست و پنجه نرم میکنه این اتفاقات هم براتون خیلی عجیب نمیشه. یکی از این عجایب سوخبرا هستن که بین مردم شغل حساب میشه این سوخبری و این ماشینی که میبینین یکی از این افراده که به این شغل مشغوله. وقتی تو جاده دارین میرین اگه به این ماشینا راه ندین احتمالاً با سرعت 160 کیلومتر باهاتون اصابت میکنن و طبق صحبت‌های رانندمون علت اینکه ترمز نمیکنن اینه که این سوخبرا شرط بندی میکنن با هم. این شرطا بیشتر شاید به خاطر هیجانه و این سرعت بالاشون از ترس پلیسه. نکته عجیب دیگه که شاید تو این تصویر بهش توجه نکردین این بود که ما تو جاده بودیم و این جاده است که آب گرفته و بعد از بارندگی ها خیلی از قسمت های جاده های این استان همین شکلی میشه و خب ایشون هم داره از این موقعیت سوء استفاده میکنه و وایساده ماشینشو بشوره. خیلی عادی. این گلوله نخ هم از پشم بز درست شده و خود این پیرمرد درستش کرده. و این بطری آب هم روشو خیس میکنن و باد میخوره بهش. این آبی که روشه تبخیر میشه و آبی که داخلشه خنک میشه. تو این منطقه تنها چارپایی که میبینین بزه، چون به خاطر گرمای هوا گاو و گوسفند نمیتونن نگه دارن، مرغ هم همینطور نمیتونن پرورش بدن. اما من تو سبد غذایشون دیدم که مرغ دارن و از جاهای دیگه مرغ میارن. این گودال‌های بزرگ آب انبار هستن که در فصل بارش پر میشن، چون بارش‌ها اینجا سیلاساست و کل بارش سال در چند روز میاد. مجبورن که از این شیوه های ذخیره استفاده کنن. این آب انبارها هم در هر ناحیه از نوار ساحلی یه شکل و فرم مخصوص و اسم مربوط به خودش داره. تو بلوچستان یه گوداله که میتونه با قطر 1 متر باشه یا در ابعاد استخر واقعی و تا 30-40 متر هم قطر داشته باشه. تو این منطقه به اسم محلی بهش میگن کوتک، اما شما سمت بندر لنگه و بندر کنگ اگر برین به اسم برکه شناخته میشن و یک بنای گنبدی شکل هم دارن.
روز سوم شهرستان نیکشهر بودیم که به خاطر گرمای هوا نای برای فیلم گرفتن نمی‌بود. اما به این دیوارهای سنگی نگاه کنید که چقدر بهتر و زیباتر از دیوارهای بلوک سیمانی هستند. به علاوه که صدمات زیست محیطی و زشتی بلوک‌های سیمانی رو هم ندارن. روز چهارم رسیدیم به شهرستان قصرقند و مناظر این شهرستان از بدیع‌ترین و زیباترین مناظری بود که تا به حال دیدم. تو باغات این شهرستان انبه، گندم، برنج و خرما پرورش میدادن و تو این زمان که ما داشتیم از این باغات رد میشدیم بوی برنج هم میومد که البته برای یه منطقه گرم و خشک و کویری خیلی چیز عجیبی بود. به گفته یکی از افراد محلی آب مزارع برنج از قنات تامین میشه و این شهرستان 10-12 تا قنات داره. تو این شهرستان هم باز تعدادی از روستاها راه دسترسیشون از بستر رودخانه رد میشه که قاعدتا تو فصلهای پربارش فقط با نیسان و ماشین شاسی بلند میشه رفت و آمد کرد. روز پنجم سفر ما در شهرستان فنوش گذشت. شاید گرمترین روز سفر ما بود و مناظر بیشتر بیابونی بودند. اما چون اینجا نمونه خوبی از کپر دیدم لازمه که راجبش توضیح هم بدم. کپرها به همین شکلی که میبینین یه شکل پایدار و همساز با اقلیم از مسکن هستن. در گذشته که سیستم‌های تهویه نبوده سقف کپر رو از برگای درخت خرما یا حالا متریال‌های شبیه اون میساختن و در زمان گرما روش آب میریختن. با وزیدن باد این آب تبخیر میشده و باعث خنک شدن داخل این کپر میشده. شبیه یه چیزی مثل همین کولر آبی خودم. این گیاهای کوتاه که یه نخلیه به اسم داز و بعضی جاها سقف کپر رو با این گیاه میسازن. روز ششم سفرمون به سمت دلگان با این منظره زیبای ترسناک همراه بود. رقص شن روی جاده. و شب هم که حرکت کردیم به سمت زاهدان.
آخرین روز سفر هم به یک کمی گشت و گذار و شهرگردی در زاهدان گذشت.